سلام، من ارشیا هستم و امروز اینجاییم که با همدیگه راجع به یک کورسی که توی یودمی برگزار شده بود صحبت کنیم و یاد بگیریم که چجوری با کمک هوش مصنوعی بیایم برندینگ یک شرکت رو، یک بیزینس رو داشته باشیم و بتونیم حالا بر اساس با کمک AI که داریم، مخصوصا چت جی پی تی، بیایم برندینگ یک شرکت رو کلا ران کنیم. در اصل دوره‌ای که برگزار شد تقریبا 2 ساعت و نیم بود. 2 ساعت و نیم با توضیحات بسیار زیادی که چه در رابطه با برندینگ بود، چه در رابطه با استفاده از هوش مصنوعی در برندینگ بود توضیح داد که میتونید اطلاعاتش رو اینجا ببینید. توی صفحه قطعا داره نمایش داده میشه براتون. من حالا خیلی سریع دارم رد میکنم که تایم این ویدیو زیاد نشه واقعیتش. خواهش میکنم حالا اگر که خواستید مطالعه کنید حتما ویدیو رو پاوز کنید و ببینید که چه جزئیاتی گفته شده توی این کورس. و خب خدمتتون بگم حالا کلا باید ببینیم مثلا اول از همه برندینگ چی هست. ببینید برندینگ رو خیلی‌ها به این دید میبینن که فقط صرفا یک لوگوی طراحی میشه، یک رنگی نمایش داده میشه که ببینیم مثلا اون شرکت به چه صورته. اما توضیحی که در رابطه با برندینگ میشه داد اینه که ایجاد هویت، یک هویت برای کسب و کار ماست. یک مثال بزنم. الان شما حالا راجع به یک کمپانی بیایم با هم صحبت کنیم. مثلا میتونیم استارباکس رو در نظر بگیریم. وقتی که کلمه استارباکس به گوشتون میخوره قطعاً یک سری حالا فکرایی تو ذهنتون میاد. مثلا میتونه قهوه باشه، یا اینکه یک تمپلیت رنگی سبز و سیاه باشه، قهوه ارزون باشه، قهوه سریع باشه، قهوه‌ای که حالا به قولی سر صبح مخصوصا توی فیلم ها دیدیم اول صبح میرن قهوهشون رو میگیرن و میرن سر کار. ببینید کلا یک دیدگاهی نسبت به اون کسب و کار بهمون میده. یا بیایم حالا راجع به یک شرکت یا یک بیزینس دیگه صحبت کنیم. مثلا میتونیم راجع به رولکس صحبت کنیم. ببین کلمه رولکس که به ذهنتون میاد، به گوشتون میخوره، شما قطعا یک سری تصاویر به ذهنتون میاد. تصاویر یک سری افراد موفق، حالا یک فضای لاکچری بخوری و در کنارش هم حالا ساعت‌های لوکس، ساعت‌های دقیق، ساعت‌های جذاب و بیشترش حالا خیلی می‌خواستم اشاره کنم به اون قضیه افراد موفق. اگر که حالا تو دست یکی ساعت رولکس ببینید اصلا حالا خوب میگید ایشون فرد موفقیه، شاید حالا به قولی اون فضای لاکچری رو بتونیم در نظر بگیریم و این میشه هویت اون کسب و کاری که هست. ببینید هویتش حالا استارباکس میگیم شد قهوه سریع خیلی زود آماده میشه. رولکس رو میتونیم بگیم حالا اون تایپ مشتریایی که داره چه اشخاصی هستن. تمام اینا میشه برندینگ. توی حالا فضای اینترنت و دیجیتال بخوایم در نظر بگیریم، برندینگمون خیلی برمیگرده به جلوه‌های بصری که توی سایت میتونیم ببینیم. حالا خیلی مثلا بعضی وقتا میشه دید که یک کسب و کار تمپلیت رنگی که استفاده میکنه همیشه مثلا سبز و سیاه هست یا قرمز و نمیدونم نارنجی. این دیدگاه رو به ما میده و اکثرا حالا یک سری شکل نوشتار خاص داره، یک سری گفتار خاص داره، یک سری حالا مثلا پیجای اینستایی رو بخوایم در نظر بگیریم. خب بعضی از پیجا رو میبینیم که خیلی دوستانه، یوزر فرندلی هستن و کلا در از کلاینت فرندلی هستن و خیلی ارتباط صمیمانه‌ای دارن با مشتریاشون. یک سری از بیزینس ها هم میبینید که خیلی فضای حرفه‌ای هست، صحبت‌های کوتاه، شفاف، دقیق. این تفاوت برندینگی هست که توی شرکت اتفاق میفته. حالا قراره با کمک AI بیایم یک برندینگ رو شروع کنیم، یک شرکت رو در از فضای برندینگش رو شروع کنیم و جلو ببریم که حالا خدمتتون توضیح میدم. ببینید اولین مسئله‌ای که هست، برای استفاده از هوش مصنوعی شما باید یک شخصیت بدیم به اون هوش مصنوعی. حالا اینجا من چت جی پی تی رو انتخاب کردم. دلایلش رو بعداً بهتون میگم که چرا چت جی پی تی. و اولش باید اون شخصیت رو بهش بدید. ببینید اینجا من گفتم، حالا اگر که صفحه رو ببینید، به عنوان یک متخصص برندسازی و طراح گرافیک حرفه‌ای. حالا اکثرا من میام انگلیسی تایپ میکنم چون دقت بیشتری داره واقعیتش وقتی که شما انگلیسی با
هوش‌های مصنوعی صحبت میکنید. اما حالا به خاطر اینکه این دوره رو بخوایم ضبط کنیم اومدم گفتم حالا این ویدیو رو در است فارسی باشه که جفتمون راحت‌تر باشیم. و حالا گفتیم شخصیتی که باید داشته باشه متخصص برندینگ و طراح گرافیک حرفه‌ای. و ازت میخوام طرحهای گرافیکی کامل و کیت برندسازی رو برای شرکت برندسازی جدیدم حالا به این اسم شما درست کنید. ببینید اومدم تایپ شرکتی که دارم، تایپ اون بیزینسی که میخوام درست کنم رو گفتم شرکت برندسازی، اسمشو گذاشتم مثلا اینجا AK برندینگ و گفتم که طرحهای گرافیکی کامل و کیت برندسازی رو برای من درست کن. و خب اینجا حالا چت جی پی تی اومده به ما یک سری پیشنهادات داده، در اصل بهش میرسیم. حالا اومده اینجا دی ان ای برندمون رو گفته، لوگو تایپ و لوگویی که باید داشته باشیم، ساختار لوگویی که پیشنهاد میده، پالت رنگی که به ما پیشنهاد میده و تایپوگرافی و بقیه مسائلی که هست. ببینید اصلا شما همین نوشته رو که در نظر بگیرید میبینید که خودش یه کورس واقعا، یعنی شما میتونید اصلا بفهمید برندینگ چقدر جزئیات داره. شما وقتی که میخواید یک برندی داشته باشید باید چه چیزایی، چه ابزارهایی رو داشته باشید، به چه چیزایی دست پیدا کنید و اینجا حالا خودتون میتونید لیست رو ببینید که باز به این لیست میرسیم، کار داریم باهاش. و اینکه حالا در آخر هم که خروجی نهایی بهمون گفته که حالا لوگو فایلمون رو باید داشته باشیم، به قولی گایدلاین برندمون رو به صورت پی دی اف داشته باشیم، استفاده لوگو و خب کالر تمپلیت رو و بقیه مسائلی که هست. حالا قدم بعدی که به ما گفته برای اینکه این کیت دقیقاً همونی بشه که تو ذهنت، فقط به اینا جواب بده. AK برندینگ بیشتر به کدوم نزدیکه؟ اون حال و هوایی که داره، لوکس مدرن یا اینکه اصلا جسور و خلاقه و اون فضای فانو به قولی احتمالا منظورش هست، به چه صورت هست، مخاطبات چه افرادی هستن، ایرانی هستن، بین المللی هستن و خب حالا میتونه متفاوت باشه شرکت. مثلا شما امکان داره که یک شرکت برفرض مثال بخواید اسباب بازی رو داشته باشید، اینجا میتونید بگید که آقا من مشتریایی که دارم پدر مادرها و بچه‌ها هستن و خب بر اساس اون حالا لوگو برای شما طراحی بشه، تایپوگرافیتون رو و پالت رنگی که پیشنهاد میده. و خب خیلی باید با چت جی پی تی صحبت کنید، امکان داره چندین روز سر و کله بزنیم که اون چیزی که میخواید رو پیدا کنید، ولی هر چیزی که به ذهنتون میرسه رو به نظرم میتونید بهش بگید با جزئیات خیلی دقیق. حالا من خیلی اومدم کوتاه گفتم. میخوام پالت رنگی ترکیبی از آبی، سفید و مشکی باشه. شرکت بیشتر به شکل لوکس و مینیماله و چون شرکت بین‌المللی هست میخوام یه مقدار کمی از سمبول‌های ایرانی هم داخلش استفاده بشه. خب ببینید این خودش میتونه اصلا یک دیدگاه باشه، یک همون دی ان ای باشه که برای برندینگمون داریم. خب قطعا اونا رو باید خودتون هم فکر کنید راجبش و جلو ببرید کارو که حالا اینجا به این صورت گفتم. و اومده یک سری پیشنهادات داده. پالت رنگی نهایی که میتونید داشته باشید خب اونیه که خودمون گفتیم، حالا آبی، ترکیب آبی، سیاه و سفید و بقیه مسائلی که وجود داره. سمبل ایرانی خیلی باید ظریف و هوشمندانه باشه. این پیشنهاداتی که میده، هر وقت که پیشنهادی داد شما دیدید که این به درد شما نمیخوره، میتونید حالا تغییرش بده دیگه. خیلی راحت، خیلی به قولی سریع میتونید این قضایی رو جلو ببرید. یک مسئله که یادم رفت بهتون بگم اینه که ببینید اصلا چرا داریم از AI استفاده میکنیم. AI خب کلا توی تمام زمینه‌ها واقعا یک انقلاب بزرگی اتفاق افتاده با استفاده از AI و در رابطه با برندینگ الان اومده AI کمک ما کرده که اول از همه هزینه کمتری داشته باشیم و سرعت بیشتر، دقت بیشتری توی ساخت به قولی اون فایل برندینگی که می‌خوایم داشته باشیم. البته دقت حالا من خودم به شخصه فکر می‌کنم هنوز هوش مصنوعی اونقدر دقیق نشده که بخوایم به جای انسان برای طراحی لوگو، برای حالا شاید بشه گفت پالت رنگی رو میتونه کمکمون کنه، ولی خب برای طراحی لوگو یا برای تمپلیت هایی که توی سوشال مدیا می‌خوایم استفاده کنیم فکر می‌کنم هنوز جا داره. البته که با سر و کله زدن با هوش مصنوعی میتونید این قضیه رو بهتر کنید. و حالا
این حالا پرامپتی بود در اصل که بهمون داد و با دیتیل بهمون گفته که میتونه چه چیزی باشه. به قولی اون معماری ایرانی که توی لوگو باید استفاده کنیم به چه صورت هست و حالا کانسپت پیشنهادی رو بهمون گفته که شما حالا خیلی دقیق میتونید خودتون هم با چت جی پی تی صحبت کنید، همین به قولی نوشته رو پاس کنید و ببینید که چی گفته. من خیلی سریع میخوام رد بشم و حالا آخرش گفتم که 3 تا لوگو برای من درست کن. اومده 3 تا لوگوی پیشنهادی بهمون داده که لوگوی جذابی هم هست، توی چند دقیقه برامون درست کرده. شما میتونید اصلا هر چیزی که به ذهنتون میاد رو بگید اضافه کنید به این لوگو، یک لوگو رو انتخاب کنه، این کارش کنه، اون کارش کنه. حالا واقعیتش من خیلی سر و کله نزدم که شلوغ نشه فضای چت و حالا اینجا گفتم لوگوی سومی میخوام، اما زیرش با نوشته بولد اسم شرکت رو برام بنویس. ببینید لوگوی سومی که داریم این هست که فقط یه حالت AK هست که خیلی جذاب هم هست، اما نوشته نداره که به راحتی اومده اینجا AK برندینگ هم اضافه کرده به لوگو و یک فایل لوگو رو بهمون داده که میتونیم همینجا ازش استفاده کنیم. توی کمتر از چند دقیقه یک لوگو داشتیم که انگار یک طراح گرافیکی اومده کنارمون. و البته حالا یه مسئله که هست، من خودم به شخصه خلق تصویری که چت جی پی تی داره رو زیاد دوست ندارم متاسفانه. مثلا توی حالا این چت جی پی تی ورژن 5 که وجود داره یک مقدار باگ داره، یک مقدار دقت کافی رو نداره از نظر من و من خودم خیلی دوست دارم برای خلق تصاویر از جمینای استفاده کنم، هوش مصنوعی گوگل، که اینجا هم یک سری صحبت‌ها باهاش داشتم. اکثرا اومدم حالا کپی پیست کردم این چت ها رو و حالا خروجی که داده مهمه. ببینید چه خروجی جذابی برای ما داشته. من خودم به شخص این حالا لوگوها رو که درست کرده خیلی دوست داشتم. البته میتونید با همون چت جی پی تی هم سر و کله بزنید بگید 10 تا لوگوی دیگه برام درست کنید. اینا رو دوست نداشتم و لوگوهای جدید باشه یا جزئیات بیشتری بهش بدید، سمبل های ایرانی خیلی بیشتر داخلش نمایش داده بشه، نمیدونم شلوغ‌تر باشه، هر چیزی. اما این لوگو رو من خودم به شخص خیلی دوست داشتم که حالا لوگوی سمت چپ رو انتخاب کردم و خروجی لوگویی که به من داد اینه که حالا باز هم اینترنت اذیت میکنه، نشون داده نمیشه کامل، ولی خب این خروجی هست که به ما داده که من خودم به شخص دوست داشتم. پس برای حالا اون بیزینسی که داشتیم AK برندینگ که آژانس برندینگی بود که به قولی حالا فرضی هم هست، اومدیم این لوگو رو انتخاب کردیم و من باز برگشتم به سمت چت جی پی تی، لوگو رو بهش دادم، گفتم این لوگو رو برای من انتخاب کن. حالا اومدم امتحان کردم، گفتم بک‌گراندش رو سیاه کن که اینجوری تبدیلش کرد که باز هم گفتم همین لوگو رو انتخاب میکنم و این شد لوگویی که توی این چت برای این کسب و کار در نظر گرفتیم که حالا اومده نظر خودش هم گفته. یه مسئله بگم که اصلا چرا نیومدیم مستقیم از جمینای استفاده کنیم. ببینید طبق تجربه‌ای که من داشتم جمینای خلق تصویر خوبی داره، اما متاسفانه اون دیتیلی که چت جی پی تی بهمون میده رو نداره. ببینید الان برگردیم همون پیام اولی که شخصیت دادیم به چت جی پی تی و میبینید که دقیق اومده گفته شما به چه چیزایی نیاز دارید. دی ان ای برند، لوگو تایپ و لوگویی که باید داشته باشید، ساختار لوگو رو گفته که مثلا اینجوری من پیشنهاد میکنم، پالت رنگی و تایپوگرافی. ببینید اصلا همون تایتلایی که داره، اون سرتیترهایی که داره رو شما نگاه کنید خودش خوب خیلی کمکتون میکنه که دیدگاه مناسب تری داشته باشید. اما وقتی که برمیگردیم به سمت جمینای میبینیم که زیاد چیز خاصی نگفته. حالا اومده اشاره کرده به پالت رنگی و لوگو، اما من جزئیات اون رو بیشتر دوست دارم. ببینید متنش خیلی کمتر هست، قطعا با جزئیات خیلی کمتری بهمون گفته، اما چت جی پی تی اینجا به نظر من برنده هست. واسه همین ادامه میدیم، با همین چت جی پی تی جلو میریم و بعد از اینکه لوگو رو انتخاب کردیم حالا پیشنهاد نهایی رو داد و اصلاحایی که میتونید داشته باشید که لوگو رو بهتر کنه. بعد از اون میایم سمت انتخاب پالت رنگی یا کالر تمپلیتی که باید داشته باشیم و این من پیام رو برای چت جی پی تی گذاشتم برای گرفتن دیزاین و برندینگ. با توجه به لوگویی که آپلود کردم برام پالت رنگی درست کن و اونو توی ویژوال فرمت بذار با هر کد رنگی که توی ابزارهای دیگه میشه استفاده کرد.
این چیکار میکنه؟ این کمک ما میکنه که بریم کد پالت ها رو داشته باشیم که بعدا اگر خواستیم حالا توی طراحی سایت ازش استفاده کنیم، حالا اینم باز نمیشه مجدد، توی طراحی سایت بخوایم استفاده کنیم یا هر جای دیگه بتونیم اون کد رو داشته باشیم. حالا باز نمیتونم زوم کنم، اما کدهای رنگی رو میتونید ببینید برابر هست با همون لوگویی که به چت جی پی تی دادیم و حالا به قولی از 4 تا پالت رنگی، از 4 تا رنگ مختلف داشتیم که با کدا دقیق میتونیم توی ابزار ادیت داشته باشیم، توی ابزارهای حالا تولید به قولی جلوه‌ای بصری و هر چیزی که می‌خوایم، طراحی سایت و بقیه مسائل. خب خیلی کمک کننده هست. پس ببینید الان اومدیم تا الان یک لوگو طراحی کردیم، اومدیم پالت رنگی، رنگ‌های ثابت رو توی برندمون داشتیم. پس مشتری یا اون کلاینتایی که ما داریم قطعاً یک جور می‌بینن، یعنی حتما همیشه توی سایتمون این تمپلیت رنگی رو دارن، روی لوگو هست، شاید توی اپلیکیشن باشه، توی حتی کارت ویزیت و بقیه مسائلی که وجود داره. و بعد از اون حالا اومدیم کدها رو اینجوری نوشتیم برای اگر که 2 روز دیگه اومدیم با یک گرافیک دیزاینر صحبت کردیم، خواستیم حالا یک سری طراحی برام داشته باشن، پالت رنگی رو داشته باشن که رنگ دقیق رو بتونیم بهش بدیم. و حالا زیاد وارد جزئیاتش نمیخوام بشم. بعد از اون میرسیم به فکر میکنم آره تایپوگرافی همون فونتی هست که باید استفاده بشه. ببینید این هم توی برندینگ تاثیرگذاره. شاید مثلا یک کسب و کاری باشه که نوشته ها کژوال باشه، یعنی که یک کسب و کار باشه خیلی شیک و شسته، بخوایم حالا از فونت های ثابت استفاده کنیم که اینجا حالا من اومدم پیشنهاد خود چت جی پی تی رو در نظر گرفتم که بهم توضیح داده، توی یک جدول برام نوشته که شما میتونید از این فونت استفاده کنید. فونت ها اکثرا یکی هست، توی کسب و کارهای مختلف امکان داره که فونت های دیگه ای رو بهمون بده و توضیح داده چرا همچین فونتی مدرن، خونسرد و بین‌المللیه، کاملا هماهنگ با فضای مینیمال و لوکس و کنار آبی تیره و مشکی میتونه جذاب باشه. و اینکه در کنارش هم گفته سکند پالت تایپوگرافی دومی که میتونید داشته باشید به این صورته، با این فونت میتونید استفاده کنید و حالا کاربردهاش هم بهمون گفته حداکثر 10 تا 15% کل تایپوگرافی باید باشه و بقیه مسائل. حتی برای زبان فارسی هم فونت جداگونه بهمون پیشنهاد داده که خیلی خیلی کمکمون میکنه. یعنی شما شاید روزها باید دنبال این فونت ها بگردید، اگر که فونتی هم دیدید که مناسب نیست میتونید توضیح بدید به چت جی پی تی که آقا من میخوام فونتم مثلا یک مقدار کژوال تر باشه، یک مقدار میخوام رسمی تر باشه، یا هر چیزی شبیه دست نوشته باشه. هر چیزی که میخواید رو میتونید اضافه کنید به چت جی پی تی برای ساختن تایپوگرافی که برای برندینگتون و برند اون شرکت میخواید استفاده کنید. و تا اینجا حالا اومدیم بعدش هم گفتیم که این جزئیات رو توی پی دی اف بذار، که پی دی افی که داریم این هست. پی دی اف حالا برای فضای زبان انگلیسی، سکندری، پرایمری، تایپو و خب بقیه مسائل اومده با جزئیات کامل، فونت ها، حتی بولد بودن یا میدیوم بودن، رگولار بودن متن ها رو بهمون گفته که واقعا جذابه. این رو میتونیم حالا برای هر کی اون نویسنده‌ای که میخواد توی سایتمون حالا مقاله بنویسه یا برای پست های سوشال میدیا میتونیم از این استفاده کنیم و تمام نوشتاری که داریم به یک صورت باشه توی کل فضای برندینگمون. و در کنارش هم حالا بعدش اومدم بهش گفتم که یک تصویر درست کن که شکل حالا اون تایپوگرافی ها رو خودم بتونم ببینم، متوجه بشم شکل شمایلش رو، که متاسفانه به خاطر حالا فری بودن چت جی پی تی من این قضیه اتفاق نیفتاد. اما همینجوری شما باید جلو برید. ببینید یک لیست بلند بالا همون اول کار چت جی پی تی بهمون داد که شما نیاز دارید به چی برسید توی فضای برندینگ که میخواید داشته باشید. دی ان ای برند، اینکه مشتریاتون کیا هستن، فضای کسب و کارتون به چه صورت هست و بقیه مسائلی که حالا هست، اون دیدگاهی که برندینگ حالا اون
در اصل میشه گفت اون دیدگاهی که شرکت ما قراره به مشتریامون بده. در کنارش حالا لوگویی که دارید، خب لوگو رو ما تونستیم درست کنیم، پیدا کنیم و به جز این قضیه پالت رنگی که داریم هم که پیدا کردیم، خیلی جذاب هم شد اتفاقا از نظر من. تایپوگرافی که بود هم خب بهتون گفتم فونتی که در تمام فضای حالا سوشال مدیا، وبسایت، نمیدونم حتی کارت ویزیتی که میخوایم داشته باشیم یا برگای حالا کاتالوگی که هست، همش یک فونت باشه، همش یک حال و هوا داشته باشه که خیلی فضا رو حرفه‌ای‌تر میکنه واقعا. و بعد از اون حالا ویژوال لنگویجی که وجود داره، چه قالب بندی مینیمال باشه، بدون شلوغی باشه، حالا این چیزایی که خودش پیشنهاد داده و برند اپلیکیشنی که باید توی اون شرکتمون داشته باشیم، یعنی کارت ویزیت، سربرگ، نمیدونم اینجا خودش حالا مثال‌های مختلفی زده، امضای ایمیل یا اینکه قالب پست و استوری، هایلایت های اینستاگرام، حتی برای بقیه سوشال مدیا شما میتونید یک تمپلیت درست کنید، یک ساختار هوشمند داشته باشید که حالا کارت ویزیت بشه صورت بشه. خب کارت ویزیت رو راحت میتونید از طریق چت جی پی تی بیاید طراحی کنید، یا همون قالب پست و استوری که دارید هم مجدد طراحی کنید، شکل و شمایل هایلایت های اینستاتون چجوری باشه، توی یوتیوب قراره حالا اون بنری که دارید بشه صورت باشه و بقیه مسائل رو تماما میتونید از طریق چت جی پی تی بیاید طراحی کنید. هر کجا هم که به قولی دیدید بر اساس سلیقه‌تون نیست، باز مجدد تغییرش بدید، بیایید هر تغییری که خواستید رو ایجاد کنید و توی چند دقیقه باز مجدد یک تصویر جدید براتون خلق کنه و خب واقعا میتونه این قضیه کمکمون کنه. شاید کاری که توی چندین ماه طول بکشه رو که توی چند هفته نهایتا انجامش بدید، مثل یک متخصص برندینگ، مثل یک طراح گرافیک حرفه‌ای. و خلاصه مطلب این بود. حالا به صورت کلی میخواستم آشنا بشید با اینکه چجوری از طریق AI بیایم برندینگ یک مجموعه رو شکل بدیم، ساختار بدیم. البته من خودم به شخصه میگم این ابتدای راه هست برای ساختن یک برند، برای ساختن یک برند برای شرکت، و بعد از اون حالا میتونید اتفاقا پیشنهاد بدید از حالا متخصص های مختلف لوگو رو برای شما دیزاین بهتری کنه. حالا خب خیلی میتونه کمک کنه که ساختار لوگوتون رو بدونه به چه صورت شما دوست دارید و بقیه مسائل رو جلو ببرید و خب خیلی میتونه جذاب بشه. پیشنهاد میکنم حتما راجع به برندینگ مطالعه کنید. توی این کورس 2.5 ساعت که بود به جرئت میتونم بگم 2 ساعت تمام فقط راجع به برندینگ داشت توضیح میداد که شما باید چیکار کنید توی برندینگ، و نیم ساعتش هم صرفا همین مسائلی بود که چجوری باید پرامپت بدید به چت جی پی تی چیکار کنه که بتونید خروجی بهتری از چت جی پی تی داشته باشید، که متاسفانه حالا کار ما ناتمام ماند، اما خب کل موضوع همین بود. امیدوارم که کمکتون کنه که بتونید استفاده کنید از این مطالب براتون مفید بوده باشه و اینکه بتونید با هم دیگه پیشرفت‌های خیلی خوبی داشته باشید. خیلی ممنونم، روز خوبی داشته باشید.